بسم الله الرحمن الرحیم. کلانترین مسئله‌ای که ما بار بار خدمت جوانها، خدمت مردم و خدمت سوسایتی خو از مختلف طریقه گفتم در منی سوسایتی ازمو و منی مذهبی غیر مذهبی وجود داره و مسئله نام و نمود و مشهور بودو و اقتدار طلبی هسته که خودی می اقتدار طلبی یا مثلا مشهوری یا ریاکاری این هر مگه یکی از صفات نفاق است و صفات منافقین است که بسیار زیاد سوسایتی را نقصان میده. البته خود انسان را هم نقصان میده. انسان خودش هم از لحاظ روحی و از لحاظ معنوی بسیار ضربه میگیرنه و بسیار اذیت مشاینی دو دنیا اذیت مشه و عذابهای منتظرش است. لذا باید همیشه انسان متواضع باشه. یک چیز دوم ای که انسان همیشه محاسبه کنه یعنی حساب کتاب کنه. او ریلیشنشیپ هایی که انسان برقرار مونه کدی انسان ها، کد رشته دارها، کد دوسته ها شو قبل از خواب یک محاسبه کنه، محاسبه نفس که آیا ما مثلا امروز که یعنی گاب زدم یعنی فیصله را کدم یا یعنی کار را کدم و یعنی حرکتی انجام دادم آیا واقعا برای رضای خدا بود، آیا واقعا صحیح بود، آیا ما درست فیصله کدم، درست اقدام کدم. لذا مسئله اخلاقی و اتیکس و مورالیتی در منی سوسایتی از روز بروز کم شده رایه و ما باید توجه بدیم به طرف از این مشکل. خداوندی متعال واقعا در آخر زمان است دست حزم و شما را بگیره. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.